بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. یام فراتیک تاکان کا فونا مسلمو ترمتون سے ساق خدمت یانو ایام شهادت حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها نا مناسبت لا ینتن عمل مسهر زرت انغان یرت حضرت فاطمه زهرا فقه خطبه فدکیه ینتی خدمت تلاوت بینت بندیک الهب خلاصه حضرت عیسی نان علی نبینا و علی علیه السلام نان اتیر سام پیغمبر در میان انو 150 سال یا 500 سال چیز زمان فترت دچین پیغمبر رسما مت بین علنا پیغمبر چیک مت بین خلاصه مت بن مین گمراه سونسه میون سو سکولچور نان سو بالچور نان سو ملچور مبتلا سونسه تو پیغمبر خاتم فقو بعثت چانیان بنا دکنا فانار الله بابي محمد صلی الله علیه و سلم ظلمها حضرت فاطمه زهرا فقط کسال مولد خدا استحمزات پوز نی باوا پیغمبر خاتم صلی الله علیه و آله وسلم برکت کا دی ظلمها امت کنی ظلم زشتین تو بده جهالت نن بدینی چوب چیمان یاد میاد خلاصه بدینی چوب کخس بوین دنیا تی بجلی میاد با ما اوت میاد با دی چوب چان کخس بو میاد سومسونجا ولی گمراهی نن بدینی نن به ایمانی چوب کخس بوین دیولا ظلم زیر تعبیر بسد خدا از امت کن گمراهی نن بدینی چوب پیشیتیانو نا خدا استحمزات پس پیغمبر خاتمی برکتی که ینگ نور تنس خواه هدایت نوری که چی بجو منور بس و کشف عن القلوب بوهمها وقتی که ده بدینی چوب یومانی هم بنا می مشکلات هم فقچین بدینی چوب یومانی می مشکلات هم گاتسو فقچین ده من اسمینگ تشخیص هم ینچه من نوران اغانی ظلمت بدینی نن زلالت چوب یومانی دیو مشکل اینده نوراغانی تشخیص هم میانچه دیو حق دیو نه حق دیو نورو دیو غنی دیو خدا علم دیو شیطان علم زیر تشخیص تام میان منا گرفتار ام فوق چینده تنا حیران ام فوق سنا خوشی ایونس پاچین یا تنا چوس مختلف چاتین اختلاف ها چاتین چوس نه چوس مختلف چاتین چوس مختلف چانه خدای رول چی لام پستور چینیا دیو من کخس بوینده دیو ستوریت بن خلاصه و کشف عن القلوب بوهمها بوهم زرت مشکلات خلاصه ظلمت نه تاریکی مشکلات اون چنده راه گم چاتین دی گم راه گم چانه دی مشکلات کن ناما سنیم کنیانو نه پیغمبر خاتم میشه قول برطرف بس چی وجو برطرف خدای رول چاید راه پچی وجو مشخص بود خدای رول کرکن بو این خلاصه نه خدای رسولی نه از کنتم خدای رول کرد ای راه کن ناما فهمشیک یوم ناس بلام پچیجو دول شیک زره دیو ختم بس و جلا عن الابصار غمامها بالاخره میونی سومسونجو باطنی سنیم پیکا پرده یون سید بین گمراهی پرده پو دی پرده پو پیغمبر اکرم فیق پی برخچند هدایت نور و سراجا منیرا سم تمایت اوت چیک نیمی اوت سوق بجلی اوت سوق منها دی اوت پو سومسونجو ها دی افق پو شر باید پی افق پس نی انسان سنین یا لذا کوئی سنین کنی کا هدایت اوت مشر با توب سونسیت ده پیغمبر هدایت اوت پشره اودم میونی سنین کن توب سونسیت بینن اودو توب کن چی وجو سنگ بس خلاصه پیغمبر سنین کنی که اوت شره خلاصه وقام فی الناس بالهدایه پیغمبر اودم میونی در میان انو قائم بس هدایت قائم بس هدایت کو پیغمبر قائم بس سومسونجو فانقذهم من الغوايه میون گمراهی شیتن پیغمبر نجات دنس و بصرهم من العمایه توبی شیتن پیغمبر خوان روشنایی شزده بس دیو توبین دیو سنگ انزره توب و روشنایی کچی وجود تبدیل بس و هداهم الى الدین القویم خدای محکم میاد پیش حس پر لدو خدای شوزنده لذا تمام انبیاء کنیز چونس پیش حس پو دین قویمین منتها چوس پی سیعزیغن فرق داد سیعه و زیغن چیو جو فرق داده چوس پو چیک چیگین ها چوس پی سیعه و زیغ من فرق داد ها پیغمبر خاتمی فیق بس چوس پو تمام ادیان کن همی که اکمال و چینجو اشرفین سیعه وجودین تا قیامت حق لذا
ما پیغمبر خاتم فقه پوز میون له هدایت بس محکم این پیلم چگیر الله که دو دین قوی مینن چوس قوی مینن محکم چوس گیر الله و دعاهم الى الطريق المستقیم خدای رول چای پیلم چیک متمد و ان اعبدونی هذا صراط مستقیم قرآن سوره یاسین دیو ان اعبدونی هذا صراط مستقیم نل عبادت بوز نی عبادت پو نل عبادت بچس پو دیو راه مستقیم لم چیک مت جنا لم پو که خدای سمزات به بندگی رول پیغمبر اکرم فی قلمیون لچی بجو هدایت بیان سی بندگی ما بوزره دو پیغمبر خاتمی فقه حضرت فاطمه زهرا فقه پوز اوده پیغمبر بعثت شاید پی اوده زمان پی میونی کیفیت نن کوی خلوص په چیت پنځره به رول چی بجو اشاره بین چی کسل مولانا حضرت فاطمه زهرا فقه میون رول متوجه سوها کنتن امت پیغمبر اینده کنتن مهاجر و انصار داره دیوت کن کن دیا پیغمبر پس کی اوده زمان پیانونه کنتن تو بیان فینسه مسلمان بسه خدای رول دعوت تنسه ها اوده امت کنیشیدن چینجو کنتن این سنن لکنتی اتا پون دیتول چیت پنجو زستا چیکیت من اوده چوب پیانه کنتن نور هدایت رول لکه پینکان پچینجو نی باوا انزره نا ثم التفتت الى اهل المجلسی دکنا حضرت فاطمه زهرا فقه مجلس خود بدرین ده اهل مجلس رول ملتفت سون خلاصه مجلس یاد کن کل خطاب بنچی کوین رول ملتفت سون سنزز وقالت حضرت فاطمه زهرا فقه کسال مرز دی پیغمبر پو مثلا بعثت سونان زمان پودتنا چوک بعثتی که هتنا زمان دیوین من خلاصا سوم جو دی پیغمبر په وسیلی که کنتان هدایت سون سے کنتان مسلمان سون سے کنتان خدا لبندی بی بکن سون سے سکول فانس کنتز میفانس کنتز سوم جو سکول چورچا میل چورچا دی تمام غیر خدا ل عبادت بچس کن ما کنتان فهم موی پی نصیب سون دوسی برکتی که سون نی باوا پیغمبر خاتمی چیزو برکتی که لیزا عجیب اینده پیغمبر خاتمی فقه به رسالت به که شبجی تامن رگو پاک چچا کوی رگو لارزی جوکشا چی جوکشا جو ناموس کو احترام چچا مال لن احترام جوکشا کوی رگو لن احترام جوکشا ده لذا مسلمان لا شیئن ینبونه چوک دفن بسه غسل و کفن تنس دفن بزدره ده چه مسلمان لچیو جو احترام یاد کوی ناموس لچیو جو احترام یاد ها ولی سوم جو عجیب دیو این ده تاریخ یاد ها دی پیغمبر خاتمی فقه رسالت به که چیفجی تنس بیکا خوری رگونا ناموز گنگما خدای شیطیا محترم چا ولی دیان کنتس پیغمبر خاتمی فقه حد که حرمت با دیو لیگ عجیب این خلاصا سنگادوک پر باشین لزانگان یاران سنگ لساندیو چینجو یک پیام چگین مبادا پیغمبر خاتم نن پیغمبر اکرم فقه متعلق این کن کنی ساحت مقدس نک حد که حرمت شاید بالله شگی اسپریگ نن ایلیس کی کنیشی میچار باشین میوین مر باشین سوم جو وقالت انتم حضرت فاطمه زهرا فقه دیو مولتنا وقالت انتم عباد الله نصب امره کنتال مهاجر نه انصار پیغمبر تونکن کن دچی پیغمبر خاتمی فقه خدای سمزات به احکام نه دستورات کن پیغمبر 40 سالی کنه تا درس حق پاکی پیغمبر دنیا تی که تقریبا 65 سال زندگی بس پینده دی 65 سال پیانونا 40 سالی کنه 40 سالی کنه پیغمبر مقام نبوتی که بعثت سونده کنه 20 سال خلاصه یا 25 سال یا 23 سال خلاصه یا 65 سال یا پیغمبر لسام این منزل بانه من 63 سال خلاصه سمجود 63 سال 23 سال پیغمبر از خدای طرف نه خدای پیام کن دستورات کن شون چیک سوز اسپین کنتن اینده یانکان کن پیغمبر تونکان کنتن این پیغمبر تونکان پیغمبر کلام سرکان پیغمبر کرنگ تونکان پیغمبر رفتار تونکان کن اما کنتن این خلاصه لذا نوس بزر دونگان ازرچین دونگان ازرچینده نوسب در واقع ازرچینده نوسب زرچین منصوبه ناسب باید پی چیز لمنصوب زرچینده نتیز نمی که بورد ناسب بیتا مید بورد چیه ناسب بچینده بنا دی بورد کنیز لم کن تشخیص چینده دیول عربی که نصوب زرچین یعنی منصوب زرین نصوب زرین چینین ناسب بس یاد کن دونگان ازرین خلاصه دیانو پیغمبر خاتمی فقه پوز خدای طرف نه چونس پی اوامر نه نواهی نه دستورات کن پیغمبر سو از اسمین دو کنتن از اسمین ده
دوكنتا پتايت يامت وقالت كسال مس انتم لمهاجر انصار لمجلس يتخان كن عباد الله كنتم خدای بنده اند ل بندگان خدان کنتن خدا ل بندگی بکنینن خدای بنده زری کنت ادعا بتن کنتن نصب امره و نهی خدای سمزات پوس به اود اوامر کن نواهی کن نی باوا پیغمبر خاتمی ذریعه کا کنتن ابلاغ بستن دون پیغمبر سو از اسمین کنتن از اسمین اماز اسمین کنتن از اسمین ده مهاجر و انصار لچیا پیغمبر خوی معقول پن خوی زمان پن چی سوجو بیعصت سوده دی اوامر کن نواهی خدا کن کنتی دونگانا کنتی سامونه پیغمبر زسمین اماز اسمین دنیا ترجیت چیسون و حملت دینه خدای دین په پیغمبر خاتمی فقط چون سنا سیل غمان الله تعالی سو زسمین خدای کسل دین خدای دستور دین جو حلال جو حرام جو خدای اوامر جو نواهی در سو زسمین جو کنتن زسمین کنتن حمله دینین و وحیه پیغمبر وحی کن بیان سو بسمین کنتن بسمین پیغمبر زمان یوتخان کلا و امنا الله علی انفسکم و کنتن خدای استعمازات به شریعت نه دستورات نه نسبت لکنتی نافذ کن که امینین چه کنت خیانت به کنتی نافذ کنی که پیغمبر زس باید پیده دستورات کن خدای دستورین دون کنتن از زیر نه داری کنتش چه دون رجد نشد رجد کن بید خلاصا گویا اینکه چند پتا میت کن نسوز جو کنتش چیه بسین کنتش کنتی نافذ کنی که خیانت بسین چی بسین و حالی کنتن امینین کنتی نافذ کنی نسبت الله جو خیانت مبا کنتی نافذ کنی که دی احکام کن پیاده بار گوشین دگن این لزر بر گوشین چه کن اولی کنتس چه خیانت دی نافذ کن لا کنتس دی پیغمبری اوامر نه نواهی نه دستورات کن که تو کنتس که تو ایتو مبا کنتی مقام عملی ما کم کنتس که تو دیون لچیجو رجت خان سوز بسه ایتو که تو مبانی کنتی اولی که نافذ کنی که چی بسین خیانت بسین دیگه نمین لخیانت بسین لذا کنتن چین کنتی نافذ کن نسبت لامین دو پر گوشین و بلغاوه الى الامم پیغمبر خاتمی فقط خدای دستور کن شریعت کن پیغمبر ذریعه که کنتن بیان بستن دون یپا امت کن لکنتش چی بار باشین فرچک بر باشین آخر این ده پیغمبر تونکان پیغمبر کلام تونست پیغمبر قرآن تونست پیغمبر دستورات رسم و رویش تونست سیرت تونست و دونیز باید پیغمبر چیجو زسخان کن گنگ ما بو رجت مرجت چکپا تمام گنگ ما کنتسن عملی بارگوز این ناشی بارگوزو خدای بندگی که تو بچین جو بارگوز ده خدای بندگی این خدای رسول پو زرخان پو مو مبو مثلا غلط مبا خطا مبا سوم سونجو یم چیشی اضافه مبا دیا کنن کنتسن عملی میدان استان مرکز یم کلان دیا چیجو استان دون کنتن این کنتن اهمیت داد لذا ده کنتس پیغمبر زستین جو زستین زر نر یپانی ده کچی بچین عمل بچین پیغمبر مازس بین جو زر نه کنتس زست کچی بچین یپانی چیار یپا اون خان پیغمبر ماتوم سد نه پیغمبری کسال ما سورسد کنتا پیغمبری کسال سورسد کنتا چی پیغمبر زستین زر نه دیار یپانیز بچین چی مازس بین زر نه دیا پیغمبر یپانیز بچین چنه کنتی نقش شد خلاصا امت سازی انو یب امت کن ها پیغمبر امت سازی انو کنتی نقش لیدا کنتس پیغمبر لچی خیانت بسین پیغمبری دچی تمام کسال کن اما کنتش نانی کت سوره نا کنتس نیون لدو چی بار بشین ها بیان بار بشین کنتس خیانت ما بیان چمن دو خیانت با حضرت فاطمه زهرا فقل هنتا تو کنتس چی دیونو چی بسین کم پیشی بسین چیه کنت اظهار مباین داره کسال مولده ها و حملت دینه و وحیه خدای دین وحی حامل پو کنتن انده چه کنتن بیان بسید و امانا الله علی انفسکم کنتی نافذ کنی که خدای ده امانت کن کنتی نافذ کنی کنتن امینین کنت خیانت مباز و بلغاؤه الى الاممی رگبتا امت کل کنتن دو تون چکنین خلاصه دیگه دیگه جمله که دیگه نسخه انو اختلاف داد دی نسخه حسابی که معنا دیش هتنده زعیم حق له فیکم زعیم حق له فیکم دی نسخه حسابی که معنا تنه زعیم حق له فیکم زربنه ده حق زرچین مطابق واقعه حق زرچین واقع مطابقات بیاد بسپرا لاز گفتار رفتار کردار دیون نامه چی درچین جو حق درچین چی درچین جو حق درچین ده ها زعیم زرمنزن کفیل لزرین چی درین
تفهیل زرینده پیغمبر از خدای طرف میخونس به دستورات گنگ ما حق اینه یامین این چیا اصلا واقع مطابقت یده خطا چیک مخالف واقع چیک چند عصمت اشیپا دچ خدای طرف میخونس به دستورات کن مو به مو کم پیشی مشهد چک با پیغمبر از خدای استعمازات بکنه تلقی بسنه سوزر سدو کنتان پیغمبر زمان یاد پیچیجو اطراف پیغمبر جمع سوسو کن کنتان حاضر سد زربنا زعیم حق دی حق زعامت پنا کفالت پو له دی حق فرد فیکم کنتیان یاد حق زعامت دی حق په کی پیغمبر شونس په شریعت پوینن پیغمبر دستورات کنی کفالت پنا زعامت په کنتیان یاد سوم سونجو چانه هم بوده ریاب نا کنتی شیتنا چی سود مثلا دیو پیغمبر زست بندرشین زرچی نمین کنتس پیغمبر دیو زست بندرنام دیو باز زست بندرنام ما باز زست بندرنام ما بوچی شچین امت کنیز دالک شیلچین ده چانه ده حق پو کی حق پی زعیم پو کنتامین چانه هم بوده کنتس خیانت کا تو باز زست نارگنا تا قیامت سقبا دی حق بولی چی شچین خیانت سونسین سومسون چیا مینزده سومسون جو پیغمبر اطرافیان دکان اندرچنده پیغمبر صحابی اندرچنده زرتمه شبهه سومسون پیغمبر اطراف دکان از کوین غلط من بچه این من خلاصه زرد مازر سا ها لیزا چیجو سبجکت چیان زرکان دو دیو زرینده دو چی زرین پیغمبر اطرافیان دکان از غلط منه بچه من کوین زرکان پو این پیغمبر پیرا قرآن این پیغمبر کسال قرآن این حضرت فاطمه زهرا فقط دی نقطه پر ول دیزن توجه تنید وان کنتیس پرا پیغمبر صحابین کنتان کنتیس پرا لر یاب نیون خان کنید حساب باز بچین فارسی پس دچین حساب باز با ناتیس کتی که چیزر به دولا پتا میدنا دولا قیمت دیود دولا قیمت دیود یم سویس پرا تزمین پیغمبر صحابیس پراین مهاجرین انصاریس پراین لذا پیغمبر سام کسال کن کنتز نقل بانیم بنا دیا کنن پیغمبر این زره کنید عمل بچین یم دند بچین چه کنتی که اعتماد بسه لذا زعیم حق له فیکم ها حق زعامت نه کفالت بکنتا مهاجرین انصار نه پیغمبر اطراف یا دکانونی آید ها کنتز دی حق پل پایمال کا تو بنا دچ پیغمبر زیس خان په مازر نه تا قیامت حق بدی چی سونسین یونت سونسین لیدیو حضرت فاطمه زهرا فقل پتا یده باز هم دران اتمام حجت به چی پتا دران هوش یون هوا دران هوش واقعا جمله دقیق انتها دران هوش یون چی بس توبه ہوگا توبی راه پچی جو دام بستا مچا یده اچھا وعهد قدمه الیکم دیر الله اشاره بسین پیغمبر از عهد چیک بسته کنتی در میانه اونو دی عهد په همیشه پیغمبر زرین دوست خلاصه دی عهد پچین قل لا اسالکم علیه اجرا الا الموده فی القربى قرآن سانچ تاسجو پیغمبر لسان دی عهد په من تکرار من دوست انی تارکم فیکم الثقلین کتاب الله وعدرت اهل بیتی ما ان تمسکتم بهما لن تضلوا ابدا مثل أهل بيتي كمثل سفينة نوح من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق وهوى دو عهد پیغمبر من دو خنتر الله پیغمبر دی عهد پچیجو تکرار من دوست و عهد قدمه الیکم عهد چیک پیمان چیک پیغمبر خاتم فقط خنتر الله زرن دوست 23 سال پورا گنما 23 سال پورا گنما اولین بعثت کنا تا کنر غالمان پو ایتینی بکتاب وقلم اكتب كتابا لن تضل بعدي ابدا سوم سونج پیغمبر آخری وقت کا دیون پیغمبر عهد من خلاصه دی عهد کن کنتز رجت خان سو مباشی ها دیول سامولا سیگمنت دیول رجت گاشن کتبنا ها زرنا وبقيه استخلفها عليكم ها و پیغمبر خاتمی فقط چیشی کنتی در میان هم شخص سونست خلاصه قرآن رو له اشاره این عهد بک مراد با اهل بیت خلاصه انی تارکم فیکم الثقلین میان قرآن ها و قرآن رو باز هم کنتا که شبهه چنه باز هم قرآن مراجعه بودن قرآن یاد قرآن بگه کنتی در میان یاد نه کنتی در میان انو و بقیه استخلافها علیکم پیغمبر خاتمی فقط هم بقیت کلی یاد نکنتی در میان شخص سونست دو کتاب الله ناطق خدای سام شوبوی دیول ٹھیک بس مطالعاتم دیوش چی درن دکتوس قرآن چی درن دکتوس خلاصه قرآن چی بیان میندو شبهه کا تو چانا ده چی پیغمبر خاتم یه کو 30 زرخان کن 30 کنته چی درن دی آیت به معنا پو چی شون گمراهیان دو گد چی ضلالتیان چی خلاصه مهمین خلاصه کتاب الله الناطق والقرآن الصادق کتاب ناطق مراد بیان اهل بیت اند خلاصه چینجو و بقیه استخلفها علیکم
بقیه خدای رحمت پیغمبر خاتمی حفظ کنتی در میان اونو کوری جانشین بس جخ سونست دو کتاب الله الناطق والقرآن الصادق. کتاب الله الناطق خدای رحمت پر سما شغبودی شغبوز نطق بده قرآن استلاوت بانی دی آیات کنن یاران اسفرات تنچین چی تنچین ها آیات کن اسفرات تنچین انما ولیکم الله ورسوله والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة وهم راکعون. دی آیات کنن یاران اسفرات تنچین ها کنتی سرفرستینا سوم سونجو کنتی کا ولایت یاد کن پمیندا سوم منحصر یاد هزری خلاصه انحصار بید خلاصه ها خدا نه پیغمبر نه سوم سونجو مؤمنین کی مثلا حالت رکوع و زکات نه دو چیز داره دو سین قرآن از بیان بده سوم سونجو یا طول آیات چیه جو فراوان آیات یاد خلاصه دی آیات کنه چنتا فکر بسه تلاوت بسه قرآن لتعمل بنا استغفر چین والقرآن الصادق کدان ضرورت پیدی قرآن تو پیغمبر خاتم میشه بس کنتی در میان سونس چی بس سونست جاک سونس دیول دوباره رجوع بس و نور الساطع قرآن همیشه برن مثبت به اتچگین خلاصه و ضیاء اللامع برکتن اتچگین دو اتمان شیچمین دو دارن یاد کنتی در میانو بینتون بصائره قرآنی حجت کن لیگ روشن یاد منکشفتون سرائره قرآنی مثلا چیجو ظهور پچیو جو منکشف یاد روشن یاد خلاصه سرائر البته باطن نظرشین دیانو قرآنی وده باطن پو زربانه بطن قرآن نه مثلا قرآنی ظاهر پو چیو دربانه همون منکشف یاد خلاصه سوم سونجو منکشف چوچین گوچین تعمل بنا چی ویران ارتقفا چین خلاصه منجلیت ظواهره سرائر مقابل منکشفه البته منکشفتون سرائر سرائر کن بعد کن منکشف یاد ظواهر کن ذریعه کا یا مثلا چیجو محکم خلاصه آیه محکم یاد خلاصه آیه محکم نه متشابه یاد خلاصه دی محکمات کن قرآن دیون منجلی یاد و منکشفتون سرائره منجلیتون ظواهره قرآن ظواهر کن روشن یاد مغتبیتتون به اشیاعه سوچه دی قرآن پی که تو عمل بسه دی قرآنی پیروی که تو بنا قیامت جگه و دی اشخاص کنی که قرآنی که عمل ما بس کنون غبتا بچین های دنیا تی که یاد سن قرآنی دستوری که نچه سن عمل بچین بس بین تو پنارگنا نچه دی مقام پی که لی بزره سوم سونجو اچھا قائد الى الرضوان اتباعه قرآن سوس تابع که تو بس قرآنی که عمل بنا قرآنی تابع بکن بو قرآنی رهنمایی بس جنت رو لکرچین خدای رضوان رو لکرچین مؤدن الى النجات دیون قرآن صفات بسین قرآن پیغمبر ریت نه حضرت فاطمه زهرا فیقوز قرآن چی بجو واسب بيت خلاصه قرآن واسب چی دی طول بيت خلاصه مؤدن الى النجات استماعه دی قرآن بسوس که تو نیان دی که عمل بنرک قرآن چی بچین در خصوصیات قرآن کو نجات الله کملوکس رول خدا چیجو لب چوک سمیت پجاق چمین خلاصه بیه تنال حجج الله المنوره قرآن ذریعه کا قرآن تلاوت بس پی کا خدای سمازات پہ سنگ سنگ ان میں پدے حجت نہ برهان کن لب چاسین و عزائمه المفسره تن قرآن یعنی اعتقادات و حلال و حرام و واجبات و مستحبات و دون غما یود خلاصه دونی رول چی بس اینجو اشاره بس این خلاصه به تنال حجج الله المنوره قرآن تلاوت بس که قرآن خدای استحمازات بده حجت کی ده حجت کن حجج کن دلائل کن کی برکت چند روشن یا تندونی رو لحب چسین و عزائمه المفسره عزائم ضربن خدای واجبات درین خدای واجبات کن کی تفسیر تام سنسیوتان قرآن یا دونی که لحب چسین و محارمه المحذره خدای محارم نه محرمات کن دونی شدن زور زر تحذیر بس دونی که قرآن لا ٹھیک بس کنت مطالعات و دونی که لحب چین و بیناته الجالیه قرآن اوده بیان کن لیگی جلی و روشن یوتن ادونی که کنتن لبچین و برانهینه الکافیه خدای چقبوز پی براهین کن استدلال کن دونی که کنتن لبچسین و فضائله المندوبه خدای استحمازات پہ مستحبات لفضائل درچین خدای استحمازات پہ مستحبات کن کہ خدا چی چیز مستحب سے ضرورت پکان کنتان لبچین و رخصه الموهوبه و رخصت درچین خلاصه چیزو خدا رخصت تنسیده مباحات خلاصه مباحات خلاصه دونیان رخصت یا یا مکروهات دون لا تعبیر وسط رخص زره و رخصه الموهوبه خدای استحمازات پہ چی چیز خلاصه کنتان رخصت تنسید چی چیز انجام تنگ نامتان کنتی خوشی در سے دونی کان لبچسین و شرایعه المکتوبه
فروع دین یعنی بنا فروع دین لتقسیم چچین یا فقه یعنی بنا البته فقه خلاصه فقه یعنی بنا فقه احکام چیود معاملات چیود و دون عبادات چیود سومی که تقسیم چچین سوم سونجو معامله یود عبادت یود سوم سونجو عبادت توسلین تعبدی یود و دون احکام چیود دی شرایع که ملاب کو احکامی رو اشاره این کی بحث ایرس که یبنا حضرت فاطمه زهرا فقط مطرح بچینده دی ایرس پو احکامش دول شرایع ازرین دی رو اشاره این و شرایعه المکتوبه خدای احکام کن که خدا واجب بستن مثلا سوم سونجو ایرس احکامش تنین قضاوت احکامین اطعمه و اشربه چینجو احکامش تنین دیون چین در بود باهنتا قرآن رجوع بنا ارتقفاش هچین درد انشاءالله بقیه ادامه خطبه پو جلسه آینده انشاءالله و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.